نیمی از ساکنان کره زمین هنوز به اینترنت دسترسی ندارند. اکثر جمعیت آفریقا نیز از آن جمله‌اند و این شکاف بهره‌مندی از اینترنت با شیوع کرونا آشکارتر هم شده. چرا که با تعطیلی مدارس بسیاری از دانش آموزان آفریقایی راه دیگری برای ادامه تحصیل ندارند. اما کامیونت‌های دیجیتالی سیار ملقب به دیجیتراک دارند این شکاف را کمتر می‌کنند. این یکی در کنیا محصل و معلم را سوار می‌کند و به آنها یاد می‌دهد چطور از کامپیوتر استفاده کنند و به جهان دیجیتال متصل بشوند. در زمان بیماری همه‌گیر خیلی از نوجوانان توانستند با این مهارت‌ها تحصیل را از سر بگیرند و همچنین کارآفرینان جوان هم توانستند با همین مهارت‌ها کارشان را ادامه دهند. کارولین بنکا اهل مولونوگو در نزدیکی نایروبی پایتخت کنیا است. او که در هنرستان آرایش و زیبایی درس خوانده، مدتی را هم در دیجیتراک صرف آموختن مهارت‌های دیجیتالی تازه کرده است. پیش از آن که دیجیتراک بیاید، اصلا نمی‌دانستم چطور با کامپیوتر کار کنم. برای اولین بار به من یاد دادن چطور از آن استفاده کنم و این تأثیر بسیار زیادی روی من گذاشت. امروز کارها را با استفاده از فناوری انجام می‌دهند و مثل قبل نیست و همین کارها را خیلی آسان‌تر کرده است. کارولین فعلا فقط یک تلفن هوشمند دارد، اما طرح‌های پیش‌بینی شده تا شهروندان کنیایی هم بتوانند به کامپیوتر دسترسی داشته باشند. دیجیتراک بخشی از طرح شرکت هواوی موسوم به تک فور آل یا فناوری برای همه است. این طرح همچنین به یاری محصلان آفریقای جنوبی آمده و آموزش از راه دور را در سنگال هم میسر کرده است. همه این موارد در وبینار اخیر این شرکت معرفی شد. هدف این طرح آن است که هر کسی بتواند از فناوری دیجیتال بهره‌مند شود. می‌خواهیم کاری کنیم که آموزش با کیفیت همه جا و در هر زمان در دسترس همه باشد. برنامه بستن شکاف که از سوی بلژیک به اجرا درآمده نیست، برای رساندن فناوری به جوامع نیازمند طراحی شده است. در این طرح کامپیوترها، تبلت‌ها و گوشی‌های هوشمند در یک فرایند بازیافت و کاربری دوباره قرار می‌گیرند. بیماری کووید 19 واقعا نوعی فقر دیجیتالی ایجاد کرده که حالا در بسیاری جوامع آشکار شده است. فرصت‌های تازه‌ای در راه است تا همه کنار هم بایستیم و واقعا برای آنها که از غافله عقب مانده‌اند معیار شکوفایی تازه‌ای بسازیم. در اروپا 22% از خانه‌ها کامپیوتر و 14% از آنها اینترنت ندارند. آمریکا امکان آموزش از راه دور را محدود می‌کند. در اسپانیا اتوبوس هوشمند به کودکان کمک می‌کند تا گشت و گذاری در دنیای دیجیتالی داشته باشند. هواوی 20 سال است که در اروپا کار می‌کند و پروژه اتوبوس هوشمند یک طرح پیشرو است که خود ما در کشورمان اسپانیا راه اندازی کرده ایم. اما همین طرح به دیگر کشورهای اروپایی نظیر پرتغال، بلژیک و لوکسامبورگ هم صادر شده است. کارولین حالا امیدوار است که بتواند سالن آرایش خود را روزی راه بیاندازد. وقتی به همه آموزش‌هایی که دیدم فکر می‌کنم و کسب و کار آینده‌ام می‌اندیشم، واقعاً هیجان‌زده می‌شوم. بله، خیلی خوشحالم.